subtitle So you don't miss a word. تا حالا شده تو موقعیتایی مثل دعوا، اصلا یه بحث ناراحت کننده یا جلسه‌ای جدی یه دفعه بزنی زیر خنده؟ نه چون بامزه است و خنده داره، نه، معلومه که تو این موقعیت خنده دار نیست، اما ما میخندیم. چرا؟ چون کنترلت از دست رفته. اگر این تجربه رو داشتی، نه بیادبی، نه عجیب غریبی یا بی احساس، به این میگن یک خنده عصبی. تو این ویدیو قراره بفهمیم اصلا خنده عصبی چیه، از کجا میاد، چرا مغزمون به جای گریه خنده میاره و در آخر چه شکلی جلوشو بگیریم با این تکنیک. اگر این بحث امروز رو دوست دارین حتما لایک و ساب یادتون نره. و تو این ویدیو میخوایم بفهمیم اصلا خنده عصبی چیه، از کجا میاد، چرا مغز ما به جای گریه کردن یک عکس‌العمل منفی ما رو به خنده میاره، با اینکه اصلا موقعیت خنده‌داری نیست، و در آخر چه شکلی درمانش کنیم، جلوشو بگیریم. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. خنده عصبی چیه؟ خنده عصبی تو موقعیتایی میگن که اصلا دلت نمیخواد بخندی، اصلا اون چیز خنده دار نیست و اصلا تو کنترلش نمیکنی. مثل چه موقعیتایی؟ تو موقعیتای استرس، تو موقعیتایی که شوکه شدی، ناراحتی یا اصلا میترسی. بدنت به جای اینکه تمایل به گریه داشته باشه میخنده. آره، میخنده. و ما به این میگیم رفلکس روانی. آره، رفلکس روانی. این نه یک تصمیم آگاهانه، در واقع مغز ما اون واکنش نشون میده، چون که کنترلش دست ما نیست. بخش اول، چرا مغز ما این کار رو انجام میده؟ بذار ساده بهت بگم. وقتی مغزت با یک احساس قوی مثل غم، خجالت، ترس یا شوکه شدن روبرو میشه، سیستم عصبی مغزت میره رو حالت خطر، با اینکه اصلا موقعیت خطرناکی نیست به نظر ما، ولی برای مغزمون آره خطرناکه. حالا مغز ما 2 راه فرار داره، یا گریه کنه، یا فرار کنه، یا قفل شدن عضلات ما و عجیب ترین واکنش خنده. آره، خنده. حالا خنده اینجا، بذار با یه مثال به شما بگم. اینجا خنده بر ما میشه سوپابه، اطمینان فشار روانی، دقیقا مثل زودپز میمونه. اگر بخار زودپز نیاد بیرون میترکه. دقیقا مغز به ما میگه که بذار فشار کم بشه، حالا به هر روشی. اینم خنده میاره، با اینکه نمیدونه شاید تو اون موقعیت اصلا این واکنش درست نیست، اصلا بین توجه نداره مغز، فقط میخواد اون فشار روانی کمتر شه. حالا با خنده، گریه، که خب اینجا با خنده فشار روانی کمتر میشه. بخش دوم، انواع خنده عصبی. اولیش خنده از استرسه. این تقریبا برای همه پیش اومده. وقتی که معلم صدات میزنه برای درس جواب بدی یا ارائه داری یا کویز، این خنده سراغ شما میاد. دومی خنده از ترسه. شده وقتی شما وسط یک دعوا یا دارین یه دعوا رو میبینین یا یک موقعیت خطرناکه، خندتون میگیره، اون که اصلا بی‌معنیه ها. اینجا میشه خنده از ترس. سومیش خنده از خجالته. شده وقتی سوتی میدین یا مورد توجه قرار میگیرین خندتون میاد، اصلا بدون دلیل، هیچ حرفی هم نزده شده، این خنده میشه خجالت. آره، خنده ای خجالت. چهارمیش خنده از غمه. شده شما وقتی یک خبر ناراحت کننده یا از دست دادن عزیزاتون رو میشنوین، به جای اینکه مغزت بگه گریه کن، آروم شو، سبک شو، میخندی. آره، حتی تو موقعیت غمم آدم خندش میگیره.
بدون دلیل. و آخریش خنده دفاعیه. شما وقتی که حالتون بده، ناراحتین، فقط یک ماکس میزنین رو صورتتون. اونم ماکس خنده. دوست ندارین دیگران حال بد شما رو بفهمن که خب تقریبا همه آدما از این ماکس دفاعی با اینکه خنده عصبی نداشته باشن ولی این مورد آخر رو استفاده میکنن. بخش سوم، خنده عصبی بیماریه یا نه؟ اینا نمیتونیم قاطع بگیم آره یا نه. میتونیم بگیم نه همیشه. وقتی اضطراب مزمن داری، استرس شدید، تروما، سرکوب احساسات خودمون تو هر موقعیتی یا احساسمون رو قورت بدیم. و آخریش میشه اختلال عصبی خاص که خیلی نادر باشه. اگه خیلی نادر باشه آره گاهی میتونه بیماری باشه. و اگر دیدین خیلی زیاده این خندتون، اصلا از دسترستون خارجه، نمیتونین خودتون رو نگه دارین، باعث سوء تفاهم دیگران شده و زندگیتون رو کلا مختل کرده، باید با دید جدی‌تری نگاش کنیم. بخش چهارم، چرا بعضیا بیشتر دچارش میشن؟ دلایل روانشناختی به ما میگه اگر تو بچگی نذاشتن گریه کنی، مدام احساساتو قورت میدی و اعتماد به نفست پایینه، استرس شدید داری و همیشه باید قوی باشی تو هر موقعیتی و مهمتر از همه اینا از قضاوت بقیه میترسی. دیگه اینجا گریه برات کارساز نیست چون مغزت میگه باید بخندی حتی اگر اون موقعیت مناسب اون خنده یا واکنش نباشه. فقط میخواد از اون فشار خلاصتون کنه. براش مهم نیست این واکنش درسته اینجا یا نه. بخش پنجم، مشکلات خنده عصبی. حالا شما به خودتون میگین چه مشکلاتی میتونه بر ما به وجود بیاره این خنده عصبی؟ آره، مشکلات زیادی هم میتونه به وجود بیاره. سوء تفاهم اجتماعی برای شما ایجاد میکنه. سوء تفاهم اجتماعی فقط به خانواده و دوست و همکار نیست، نه، یه اجتماع بزرگی رو در بر میگیره. میتونه باعث خراب شدن رابطتون هم باشه. هی دائم بخندی فکر میکنه داره اون رابطه رو مسخره میکنه، براش مهم نیست. میتونه برچسب بی‌احساسی هم بهت بچسبونه که خب خیلی بی‌انصافیه به نظرم. در کنار اینا احساس شرمندگی، تنهایی هم به سمت شما هجوم میاره. وقتی این عکس العمل رو نشون بدی توی موقعیت اشتباه کسی کنارت نمیمونه. و بدتر از همه اینا، این احساسات جمع میشن تا یه جا منفجر میشن. بهتر همین به جای گریه ما میخندیم. بخش ششم، درمان و کنترل خنده عصبی. حالا رسیدی به اصل ماجرا. میریم سراغ تکنیکا. تکنیک اول تنفس فوریه. شما فقط 4 ثانیه نفست رو دم بده و در کنارش 4 ثانیه نگهدار نفستو و در آخر 6 ثانیه بازدم بکن. این میشه تنفس فوری. خیلی میتونه آرومتون کنه. میریم سراغ تکنیک دوم، فشار عضلات. پاتو محکم فشار بده و در کنارش زبونتو به سقف دهنت بچسبون. آره، وقتی به سقف دهنت بچسبونی خنده خیلی کمتر میاد سراغت. تکنیک سوم، رو احساسمون اسم بذاریم. وقتی که خنده عصبی اومد سراغ شما، به جای اینکه بگین من مسخرم، بیادبم، بگین الان مضطربم، استرس دارم، غم دارم. این خیلی کمکتون میکنه. باعث میشه واکنش اون لحظتون رو بشناسین. تکنیک چهارم، تمرین تو موقعیت‌های امن. ما میتونیم جلوی آینه یا میتونیم صدامون رو ضبط کنیم و احساسمون رو تمرین کنیم.
چه تو اون موقعیت چه واکنشی نشون بدیم. تکنیک پنجم، نوشتن احساسمون. شما می نویسین امروز چه حسی داشتم؟ چی حس کردم؟ شادی، غم، خشم. نوشتن باعث میشه بفهمی تو اون موقعیت چه عکس العملی نشون بدی و این میتونه سریعتر از چیزی که فکرشو کنین کمکتون کنه. تکنیک ششم، مواجهه تدریجیه. شما کم کم از مکان امنتون بیان بیرون. کم کم خودتون تو موقعیت‌های استرس‌زا قرار بدین. ببینین این تکنیکا جواب داده یا نه. بعد اینم دقت کنین یه دفعه نرین تو موقعیت‌های استرس‌های شدید. معکوس جواب میده. پله پله بریم. اگر شدید بود مثل روان درمانی، CBT و درمان تراما، ما میتونیم با تمرین هیجان از بین ببریمش. بخش هفتم، فرق خنده عصبی با بی‌ادبی. خیلی فکر میکنن من آدم بدیم، بی‌ادبم، مسخرم، تو هر موقعیتی مسخره بازی در میارم. اما نه، اصلا این خبرها نیست. فقط تو مغزت بلد نیست تو موقعیتی که فشار روانیه چطور کنار بیاد. اون فقط میخواد فشار روانی رو کم کنه اما نمیدونه با چه عکس‌العملی. پس خودت باید بهش یاد بدی چه شکلی تو هر موقعیتی چه واکنشی نشون بده با تکنیکایی که به شما گفتم. پس اگر تو موقعیتی که استرس داری، اضطراب داری، خندت میگیره، بدون مغزت داشته از تو محافظت میکرده، حالا به روش خودش، پس تو بیا به روش سالمتر یادش بده که تو موقعیتی چه واکنشی نشون بده. نه با سرکوب و داد و بیداد و خشم، نه، با اطلاعاتی که داریم، با آگاهیمون آروم آروم یادش بدیم. به آخر ویدیو نزدیک شدیم. امیدوارم این ویدیو بر شما کاربردی باشه. پس اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و ساب یادت نره. راستی تو کامنت ها بنویس کی خنده عصبی سراغ شما اومده. پس تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.